زهره خانم شما هم بایستید، شما یار همراه استاد حضیب همیشه. ما از شما سپاسگزاریم. خیلی ممنون. برای 70مین سالروز تولد ارجمند جناب استاد بیاض امیرعطایی ما گرد هم آمدیم. انسان شریف، بزرگوار، بی ادعا و نازنینی که همین دقایق بیانگر 70 سال و 7 دهه زیست عاشقانه است. جناب استاد داوود گنجه‌ای خواهش کنم برای شما سخن بگم. آقای کرپور دیدین بسته نگاه رو تو سگاه این آقای بهاری گفتی بله. عرضم خدمت شما واقعا پریشان شدم. من یک کلمه میگم، آنچه خوبان همه دارن تو تنها داری. من چون از بچگی شیطون بودم و الانم که البته تو این جمع فکر کنم استاد پوریا فقط نزدیک سن من باشه، بقیه 10-15 سال کوچیک‌ترن. اولا که من میگم تو جمع شما امشب کمانچه نوازان، کمانچه نواز معاصر، کسی که بعد از ما معلم بود و کمانچه رو بین همه رواج داد، استاد اردشیر کامکاره. ببین شهرت چقدر خوبه. آقای کرپور در اومد همه جمعیت بلند شد. منم خیلی خوشحالم که یک هنرمند به این خوبی که همسال بچه منه، یک شب تو منزل ما، واقعا بچه منه 42 اینا، یک شب تو منزل ما خانومش بخنده. بله ایشون یه ستار زد، چه ستاری زد که آره ستاری زد. استاد میکروفون رو بیارین جلو لطفا. ستاری زد که واقعا من محفوظ شدم. و آقای استاد امیرعطایی رو رفته بودم کارگاه، بگم 50 سال گزاف نگفتم، خدمت آقای قنبری برای ویولون و اینا. دیدم اونجا واسطه یک چیز خیلی خوشگلی هم تجربه شد. گفتم که کمانچه های شما چنده؟ گفت میخوای چیکار کنی؟ گفتم من خب کمانچه میزنم. گفتم چند؟ گفت 1 تومن. الان شما سنتون شاید 1 تومن، 1 تومن یعنی بصری جان 10 تا 1 قرونی، 10 ریال. آفرین. بفرمودید. مشاور وزیرم اینجا نشسته. الحمدلله یه دولتی داریم که امشب حرف بزنیم با شما حال کنیم. من 1 تومن رو در آوردم به این مرد دادم، به شرفم قسم. وقتی که داشتم میرفتم بیرون گفت بیا ببینم. گفتم چیه؟ گفت بیا اینجا و میری شلوغ میکنی چیز میکنی، کارت چیه؟ گفتم معلمم. گفت این 1 تومن رو بگی به کسی نگو که من بهت دادم، کمانچه رو برده برد. ببین بانوی ارجمند و گرانقدر سرکار خانم بهاره فیاضی رو تشویق کنید، در خدمتشون باشیم. دختر هنرمند استاد فیاضی، داوود جان فیاضی خواننده، به افتخارش آقای فیاضی بیستی به افتخارتون دست بزنید. و دختر دیگر ایشون هم شاگرد استاد امیرعطایی هستند.
اما یک نوازنده هوشمند و کاربلدی به نام کیهان کلهر به جناب استاد بیاض امیرعطایی که ایشون هم در کار خودش مجتهده میگه که من سازی میخوام با این ابعاد و به این شکل که بتونم مانور بیشتری موقع نوازندگی داشته باشم. این میشه که شخصیتی میشه نماینده واقعی ما در عرصه جهانی در حوزه موسیقی. میخوام با افتخار و احترام دعوت کنم از استاد کیهان کلهر برای دقایقی در خدمتتون باشم. خیلی متشکرم. بنده البته سخنور نیستم مثل سایر دوستان و معمولا عادت دارم میکروفون تو اینجا باشه ساز بزنم، وقتی بیاد بالاتر نمیدونم باشه کار کنم. به هر حال خانم آقایان و اساتید محترم، خیلی متشکرم از اینکه تشریف آوردید در جشن بزرگداشت برادر من جناب پرویزخان امیرعطایی. همه‌شون رو بیاض صدا میکنن ولی این اسم شناسنامه‌شونه. من از سال 58 که باشون آشنا شدم مثل اعضای خانواده‌شون که بهشون پرویز میگن منم عادت کردم پرویز بگم. همه چیزایی که باید گفته میشه گفته شد، ولی من یاد یک چیزی افتادم که در واقع حلقه گم شده موسیقی تقصیر بنده نیست. بهتر شد؟ اینجوری خوبه؟ یاد یک موضوعی افتادم که در واقع حلقه گم شده امروز موسیقی ما هست که اینجا به خوبی دیدیمش هممون، ولی ممکنه بهش فکر نکنیم. به گذشته خودم برمیگردم که از حدود 8 سالگی نزد استاد احمد مهاجر رفتم که ویولون میزدم پیش ایشون که ایشون از بهترین شاگردای استاد صبا بودن و مسحور اخلاق و منش و انسانیت این فردی که استاد موسیقی بود، اون موقع هم شاید 70 سال اختلاف سنی داشتیم، شدم و ایشون یه اخلاق خاصی داشتن، انسان مهربون و وارسته‌ای بودن و بنا به دلایلی به رادیو نمی رفتن که با هم دورهاشون مثل جناب تجویدی، جناب بدی و سایرین همکاری بکنن. عقاید خودشون داشتن و من هرچی در موسیقی یاد گرفتم تا مقطع نوجوانیم از ایشون بود و این افتخار داشتم که با ایشون کار بکنم و آروم آروم متوجه شدم که در واقع ایشون پرورش یافته مکتب صباست و صباست که چنین شاگردی تربیت کرده با این خصال اخلاقی و با این هنرمندی آگاه به موسیقی و یه انسان بزرگوار. بعدها سال 71 با آقای پایور، استاد پایور آشنا شدم. حدود 11 ماه با هم کار کردیم، زندگی کردیم و از ایشون هم خیلی یاد گرفتم. و دیدم شاگرد آقای مهاجر بودم که شاگرد استاد صبا بوده و بعد شاگرد آقای پایور هم بودم، یعنی در واقع خیلی تو اون مقطع ازشون یاد گرفتم. یادشون بخیر در اینجا. ایشون هم شاگرد صبا بوده و باید برگشت به اون معلما
و استادایی که چنین افرادی رو تربیت کردن. اینجا بارها اسم استاد قنبری مهر رو بردن که ایشون هم شاگرد استاد صبا بود و هم در ویولون نوازی و هم در سازسازی. حالا چیزایی که خودشون تعریف میکردن، چون رابطه نزدیکی داشتیم، ما صحبت میکردیم با هم، گفتن که یه روز استاد صبا گفتن استاد جون چرا ویولون نمیسازی شما، چون ایشون نجاری میکردن قبلا و ویولون هم پیش استاد صبا مشق میکردن. گفتن که آروم آروم شروع کردن پیش ایشون، به غلطامو میگرفتن و به میگفتن چیکار کن ساز بهتر بشه و از ایشون هم یک ساز با اخلاق و انسان بزرگوار و یه هنرمند درجه یک در اومده. نجاتاً واقعا من در این دوره فقط استاد امیرعطایی میبینم که از اون مکتب، یعنی ادامه اون مکتب هستن و این تداوم مکتب ها در موسیقی ما متاسفانه از بین رفته و من اینجا استاد امیرعطایی رو میبینم که واقعا جایگزین استاد قنبری هستن، از نظر اخلاقی، از نظر هنر، از سایر نظرها و شاید هم به همین خاطر بوده که من شیفته اخلاقی ایشون شدم و یه دوستی 40 ساله داریم با هم. و دیگه وقتتون نمیگیرم به خاطر اینکه آخر مراسم از هم احتمالاً خسته هستین. فقط برای من بزرگداشت پرویز امیرعطایی امشب نیست و انشالله که همیشه با ما باشن، عمر درازی داشته باشن. هر وقتی، هر روزی، هر گاهی که من با ساز ایشون رو صحنه میرم برای من بزرگ داشته ایشونه. متشکرم.
به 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 به. زنده باشید جناب استاد هادی منتظری نازنین. شما از 10 بشمرید تا 10 9